تصویر چاقو خوردنش لحظه ای از جلوی چشمم دور نمی شد. پرستاری اومد و گفت برو صورتتو بشور. اگه میخوای اینجا بمونی باید قوی باشی. آب به صورتم پاشیدم و خودم رو تو آینه نگاه کردم. دوباره تصاویر مرور شدن. چون من خوردم زمین، اهورا میخواست برگرده که چاقو خورد. چون جیغ زدم من زنشم، متوجه حضورم شد. با حرص به تصویر خودم که از شدت گریه باد کرده بود و چشام هنوز سرخ و پر از اشک بود خیره شدم. همش به خودم نهیب میزدم که تقصیر منه. دستم رو روی لبم گذاشتم. اگه این دهن باز نمیشد اینجوری نمیشد. با دست محکم توی دهن خودم زدم و جیغ زدم الهی بمیری ثریا. دوستای عزیز و مهربونم، از اینکه تا اینجای داستان رو همراهمون بودین خیلی خوشحالم. ممنون میشم اگر با لایک و سابسکرایب کردن و زدن زنگوله کنار اون ما رو حمایت کنین. و حالا ادامه داستان رو میشنویم. اما خنک نشدم. پشت سر هم توی صورت و دهنم میزدم و جیغ میکشیدم و میگفتم الهی بمیری ثریا. با مشت توی سینه خودم میکوبیدم و میگفتم اگه اهورا بمیره تو قلب میخوای چه کار؟ فریاد میکشیدم و توی آینه به خودم میگفتم خاک بر سرت، کاش دهن تو میبستی. 2 پرستار با عجله در رو باز کردن. با دیدن حال خراب من دستمو گرفتن. خون اهورا روی لباسم بود. جنون گرفتم، جیغ زدم. گفتم ببینید این خون شوهرمه، این خون زندگی منه، ببینید. حق میکردم و خودمو میزدم. نفهمیدم که از حال رفتم. زیر سرم به هوش اومدم. سری سر جام نشستم. سوزن درشت و از رگم بیرون کشیدم. خون اومد اما اصلا برام مهم نبود. با سرگیجه خودمو بیرون رسوندم. پرسیدم عمل تموم نشد؟ پرستار گفت نمیدونم، خود دکتر باید بیاد با اون صحبت کنی. گفتم خانم پرستار ببین اگه چیزی شده به من بگو. که به پشت سرم اشاره کرد و گفت اونها طاهرا رو آقای دکتر اومدن. به سمت دکتر دویدم و گفتم آقای دکتر حال شوهرم چطوره؟ سر تا پام میلرزید. خویشتن‌داری برای من توی اون وضعیت معنایی نداشت. دستم را روی قلبم که داشت از جا کنده میشد گذاشتم و تمام تنم میلرزید. دکتر با دیدن حال خرابم منو به اتاقش برد و گفت شکر خدا ضربه چاقو به قلب نخورده بود. نمیگم خطرناک نبود. اگه حتی لحظاتی دیرتر میرسید کشنده بود. اما به بافت قلب و عروق اصلی صدمه وارد نشده. اگه همه چیز خوب پیش بره باقیش بستگی به مقاومت بدنش داره. ما کاری که از دستمون برمی اومد و کردیم. باقیش با خداست. همین که زنده بود و قلبش میزد برای من کمی آرامش بخش بود. اونقدر از دکتر تشکر کردم که حد نداشت. بعدم پرسیدم که کی میتونم ببینمش. که گفت به محض اینکه شرایطش کمی از این وخامت خارج بشه و به ثبات برسه. خدایا به دادم برس. وقتی داشتن به اتاق دیگه ای منتقلش میکردن دیدمش. چشمای زیبا و عسلیش بسته بود و رنگ صورتش پریده بود. پرستار به هم گفت نگران نباش، شوهرت آدم قویه، با این حجم خونریزی خوب طاقت آورده. نمیفهمیدم از این حرف خوشحال باشم یا ناراحت. این یعنی احتمالش خیلی زیاد بود که اهورا بمیره و تا حالا شم طاقت آورده بود. ای خدا از این کابوس نجاتم بده. روی نیمکت چوبی توی راه رو نشستم. پالتومو در آوردم و روی خودم انداختم. چشمم به ساعت خورد. 10 شب بود. یعنی چند ساعت اهورا سیر عمل بود و من نفهمیده بودم. حالا عزیز خانم چه فکرایی با خودش میکرد؟ چقدر نگران میشد؟ آخ که دلم میخواست به پدرم خبر بدم و بگم به فریادم برسه. روح و جانم توی اتاق بیهوشه و من اینجا جون میکنم. از فکر این که اونا توی عروسی هستن و من با این شرایط اینجام، تلخی بدی توی وجودم پیچید.
میترای عوضی داشت غیر میداد و من اینجا غرق در خون خشکیده اهورا بودم. خدایا کمکم کن. به محض اینکه خیالم از اهورا راحت بشه میرم و همه چیزو میگم. روی همون نیمکت خوابم برد. خوش شده چشمم رو باز کردم. 4 صبح بود. مطمئن بودم عزیز خانم الان حسابی توی ذهنش فوشمون داده. اما جرأت این که برم و تنهایی بهش خبر بدم و نداشتم. از طرفی نمیتونستم اهورا رو تنها بذارم. ثانیه ها کش می اومدن. شکر خدا صبح اهورا رو به اتاق برده بودن و به من گفتن میتونم ببینمش. آخ که پر زدم و رفتم. روی تخت دراز کشیده بود. دست چپش رو به گردنش بسته بودن که تکونش نده. لای چشماش باز بود. با دیدنم نیمخیز شد و از درد آخ بلندی گفت و منم گفتم دراز بکش، تکون نخور عزیزم. که گفت خوبی ثریا جانم؟ گفتم تو باید بگی. نگاه به سر و وضعم کرد و با تعجب گفت دیشب و اینجا بودی؟ گفتم اگه من چاقو تو سینم خورده بود و تا پای مرگ میرفتم تو ولم میکردی میرفتی خونه میخوابیدی؟ نگاهش رو عمیق به صورتم دوخت و گفت اگه تو چیزیت بشه من تا صبحش دوام نمیارم ثریا. اشکم از گوشه چشمم روون شد. دیگه طاقت نداشتم. بلند شدم و آروم خودم رو روی تنش خم کردم. سرمو توی گردن کشیده و خوش فرمش کردم و عمیق نفس کشیدم. باید باورم میشد که اهورا نمرده. لبمو روی لباش گذاشتم و عمیق بوسیدمش. خندید و گفت آخیش نفسم جا اومد. برو خونه، هم به اونا خبر بده هم خودت اینجا نمون. اینجا جای تو نیست. گفتم به خودت یه نگاه کن، به زور نفس میکشی. رنگت مثل گچ شده. چشمات باز نمیشه. چطوری تو رو بذارم و برم آخه؟ بعدشم عزیز خانم منو میکشه. اگه بفهمه تو به خاطر من چاقو خوردی. اهورا گفت به مادرم بگو دزد به مغازه زده بود. دیدمش رو درگیر شدیم. در ضمن چرا وقتی دیروز وسط اون آشفت بازار به تو گفتم برو خونه گوش ندادی؟ حرف من برات ارزشی نداره؟ هنوز حرف اهورا تموم نشده بود که پرستار اومد داخل و به هم گفت خانوم لطفاً بیرون باشید. حرف زدن و هرس خوردن برای ایشون خوب نیست. باید استراحت کنن. آروم گفتم باشه میرم. رو کردم به اهورا و گفتم من هم اینجا هستم. هر وقت قرار شد به خونه بریم با هم میریم. در مقابل اعتراضات اهورا اتاقو ترک کردم. از صورتش مشخص بود چقدر حالش بده و نفسش به زور میاد بالا. توی اتاقی که اهورا بود 5 تا بیمار مرد دیگه هم بودن. برای همین به من اجازه موندن کنارش رو نمیدادن. دوباره روی همون نیمکت خشک و سرد برگشتم. گرسنم شده بود. کیفمم که مشخص نبود توی اون گیرودار کجا افتاده. یکم آب خوردم و سر جام برگشتم. با دیدن پرستار مسنی که بالای سرم ایستاده بود دلم آشوب شد. با ترس گفتم ببخشید شوهرم طوری شده؟ با خنده و خوشرویی گفت نه دخترم، ولی پوست از سر ما کنده. بیا این نون پنیر چایی رو بگیر. هرچی به شوهرت میگیم غذاتو بخور، میگه به خانومم بدید بخوره. دیگه آخر سر گفتم من خودم بهش صبونه میدم، تو بخور. تا بالاخره راضی شد. خندیدم. چطور عاشق این مرد نمی شدم؟ خندیدم و پیش خودم گفتم آخه چطور میشه عاشق این مرد نشد؟ پرستار کنارم نشست و گفت لیلی و مجنونید ها، خوش به سعادتتون. کسی رو ندارید؟ مادری، پدری؟ دوباره حس تلخی وجودم رو گرفت. گفتم مادر شوهرم هست، ولی من میترسم بهش خبر بدم. اشکم در اومد. انگار کسی رو پیدا کرده بودم تا خودم رو کمی سبک کنم. اشکم رو پاک کرد و گفت بخور دختر جون. من به مجنون قول دادم که بخوری. زودتر بخور. یه شب دیگه هم گذشت. هر از گاهی به هم اجازه میدادن اهورا رو ببینم. اما اونقدری هرس میخورد و سرخ میشد که هم من هم پرستارا رو پشیمون میکرد. تا منو میدید میگفت برو خونه. چرا اینجا موندی؟ میخوای منو دغمرگ کنی؟ برو ثریا. اینجا واسه تو مناسب نیست. اما نمیرفتم. مخصوصا حالا که 2 روز بود مادر شوهرم از ما بیخبر بود. میترسیدم برم.
اهورا گفت حداقل برو خونه لباستو عوض کن. به مادرم خبر بده. یکم استراحت کن، باز بیا همینجا. میترسیدم برم. میترسیدم به هر دلیلی از اهورا جدا بشم. دم صبح بود. توی چرت بودم که با سر و صداهایی از خواب پریدم. با دیدن صداهایی که از اتاقی که اهورا داخلش بستری بود میومد، بند دلم پاره شد. با دست و پای لرزون خودم به اتاق رسوندم. دیدم چند نفر بالای سر بیماری ایستادن. اهورا صورتشو به سمت دیگه‌ای گرفته بود. مرد بیچاره‌ای که روی تخت کناری اهورا بود فوت شده بود. یواشکی خودمو به تخت اهورا رسوندم. دست سردمو توی دستاش گرفت و گفت ثریا، من از پس خودم برمیام. طوری نمیشه. تو رو به خدا برو خونه. هر صدایی از بیرون این در میاد من قلبم توی دهنم میاد. فکر میکنم الانه که بخیه‌هام پاره بشه. همش احساس میکنم بلایی سرت اومده. اونقدر عذابم نده. گفتم آخه اهورا عزیز خانوم، از من خوشش نمیاد. میترسم تنهایی برم خونه. میترسم برم و بلایی سرتو بیاد. جا خورد و گفت مگه مادرم با تو چه کار کرده؟ حرفی بهت زده که به من نگفتی؟ آره؟ پرستارا دوباره منو بیرون کردن. اهورا با تعجب نگاه میکرد و اخماش تو هم بود. صبح که دکتر برای معاینه اومده بود، نمیدونم چه بلایی سرش آورد که داد اهورا به هوا رفت. از پشت در میشنیدم. خودخوری میکردم و فقط از خدا میخواستم زودتر این کابوس تموم بشه. اهورا اصرار میکرد برگر رو امضا کنه و بره خونه. اما دکتر میگفت هنوز حالش مساعد نیست. منم که مدام استرس و ترس داشتم که چطور با مادرش روبرو بشم. از ترس گوشت دور ناخونامو کنده بودم. به اهورا آرامش بخش زده بودن و خوابیده بود. بعد از ظهر شده بود و آسمون گرفته بود. سر و وضعم افتضاح شده بود. به حال خودم و شوهرم که توی اتاق درد میکشید و تا پای مرگ رفته بود و برگشته بود اشک میریختم. عجب حال بدی بود. به پرستار گفتم اهورا کی بیدار میشه؟ که گفت حالا خوابه. آروم آروم قدم زدم و تا پایین بیمارستان رفتم. دم در چند تا ماشین ایستاده بود. آروم جلو رفتم و به یکیشون گفتم آقا ببخشید، میشه منو تا جایی برسونید؟ اما الان پول همراهم نیست. میرم از داخل خونه میارم و هر چقدر کرایه شما باشه پرداخت میکنم. مرد نگاهی به سر تا پام کرد. چشمش روی کفشای چرم و نوع من خیره شده بود و گفت بهت نمیاد بی پول و آواره باشی؟ چی شده دخترم؟ با گریه گفتم شوهرم چاقو خورده. الان خوابیده. میخوام برم براش پول و لباس بیارم. انگاری دلش رحم اومد. اول آدرس خونه اهورا رو دادم و نشستم. اما هرچی نزدیکتر می شدیم فکر رو در رو شدن با عزیز خانوم حالمو بد می کرد. حالت تهوع گرفته بودم. به راننده گفتم آقا بی زحمت به اون آدرس نرید. میشه از این سمت برید؟ در خونه الهام پیاده شدم و در زدم. قلبم با شدت می کوبید. چه ترسناک بود که روی رفتن به خونه پدری خودمو نداشتم. وقتی مادر الهام در رو باز کرد و منو دید سری الهامو صدا زد. الهام با دیدنم خوش شد و بغلم کرد و گفت الهی بمیرم، این چه وضعیه؟ با گریه گفتم الهام یه پولی بدم به این راننده، میام بهت میگم. پولو پرداخت کردم و رفتم داخل. الهام به من مجال نمیداد. پشت هم میگفت تو کجا بودی؟ چرا مدرسه نیومدی؟ ثریا، من 10 بار رفتم خونه شوهرت اما نبودی و دق میکردم از ندیدنت. به مادر شوهرت میگم آخه ثریا کجاست؟ میگه حتما این دختره با رفیقاش فرار کرده و پسر بدبختمم آواره داره دنبالش میگرده. به من فحش داد و گفت دیگه اینجا نیا. با شنیدن این حرفا انگاری یه پارچه آب سرد روی سرم ریختن. وسط گریه هم خندیدم. خنده عصبی بود. میفهمیدم. گفتم الهام، یعنی این زن نگفت شاید عروس و پسرم مرده باشن؟ تنها چیزی که به ذهنش رسید این بود. مادر الهام پزشک بود. دستش رو 2 طرف صورتم گذاشت و پلکمو پایین کشید و گفت تو اصلا حالت خوب نیست. بگو دخترم چه بلایی سرت اومده؟ این الهام ما دیوونه شده به خدا. با گریه هرچی شده بود و براشون تعریف کردم. وقتی به قسمت چاقو خوردن اهورا رسیدم الهام فریاد زد و گفت خاک به سرم، تو چی کار کردی؟
گفتم من از اون روز توی بیمارستان نشستم و دارم از غصه دق میکنم. الهام برام یه دست لباس آورد و منو به زور به حمام فرستاد. گفتم الهام باید از خونه پول بردارم و لباس، ولی میترسم. من تا به حال با اینجور آدمی طرف نشده بودم، مخصوصا حالا که فکر میکنه من فرار کردم. مطمئنم برم خونه ولکنم نیست. مادر الهام سری تکون داد و گفت تا الان که نرفتی، حالا هم نرو. اتفاقا خوب کردی نرفتی. اینجور که شما دوتا از این زن حرف میزنید بهتره تو با شوهرت بری. برام غذای گرم آورد و به اصرار الهام کمی خوردم. اشکم بند نمی اومد. الهام گفت حالا میخوای چی کار کنی ثریا؟ گفتم به پدر و مادرم میگم میترا چی کار کرده. میگم از اول همه اینا زیر سر میترا بوده. از میترا شکایت میکنم. به خدا دست از سرش بر نمیدارم. شوهر منو تا پای مرگ برده. فقط اهورا با پاهای خودش برگرده خونه. من دیگه چیزی نمیخوام. حتی عزیز خانوم سرم رو هم ببره برام مهم نیست. الهام با چشمای پر از اشک به مادرش گفت تو رو خدا به ما کمک کن مادر. من ثریا رو اینجور نمیتونم تنها بذارم. فردا هم مدرسه نمیرم. گفته باشم. مادر الهام گفت پاشو صورتتو بشور. تو رو میبرم از بازار برای شوهرت لباس بخری. بهتر خونه نری فعلا. بعدم میریم بیمارستان. من یه سر به آقا اهورا بزنم. بهش میگم تو پیش ما هستی. بعدم تو با الهام برگرد خونه و اینجا یکم استراحت کن. صبح برید بیمارستان. منم میام با دکترش صحبت کنم ببینم چه خبره. الهام از شدت خوشحالی مادرش رو بوسید. مادرش از من پرسید ثریا جان شما به خانواده خودت خبر نمیدی؟ بغضم گرفت و گفتم نه، اونا اصلا ارزشی برای اهورا قائل نیستن. اهورا رو که به خونه ببرم سراغ مادرم میرم و همه چیز رو براش تعریف میکنم. الان حوصله و اعصاب سرزنشای مادرم رو ندارم. راستی از شما هم خیلی ممنونم. هر هزینه‌ای بشه من به شما برمیگردونم. توی خونه پول دارم. الهام گفت پاشو خجالت بکش. بریم اهورا منتظرمونه. اگه ببینه نیستی قیامت میکنه ها. با هم رفتیم و پیراهن و شلواری برای اهورا خریدیم. اولین لباسی بود که برای عشقم میخریدم. با این حال و اوضاع بود و دلم رو به درد می آورد. وقتی به بیمارستان برگشتم با دیدن اهورا که با اخ توی راه رو نشسته بود تعجب کردم. پرستار منو که دید گفت بیا اومد. بعدم رو به من کرد و گفت هر چی میگم برو تو تختت گوش نمیده. منم ولش کردم به حال خودش. با دیدن من با الهام اخماش باز شد. الهام گفت خدا بد نده آقا اهورا. اونم گفت بد نبینید. با مادر الهام حال و احوال کرد و به من گفت نباید به من خبر بدی کجا میری؟ متعجب گفتم مگه پرستار بهت نگفت؟ که با سر گفت نه. سراغ پرستار رو که گرفتم فهمیدم شیفتش تموم شده و رفته و به اهورا هم نتونسته خبر بده چون خواب بوده. براش توضیح دادم چی شده. خجالت کشیده بود. 100 بار از الهام و مادرش تشکر و عذرخواهی کرد. به پرستار میگفت من همین الان برمیگردم خونه. اینطوری نمیشه. زنم آواره شده. حالم هم خوبه. از کی تا حالا نشستم هیچیم هم نشده. اما مادر الهام گفت آقا اهورا شما نشستی چون بهت مسکن زدن، وگرنه نمیتونستی بشینی. امشب و شما اینجا بمون. فردا من با دکترت حرف میزنم که ترخیصت کنن. خودمم دخترها رو به خونه میبرم و در رو هم قفل میکنم و خدمتکارم هست. با قولایی که مادر الهام داد اهورا راضی شد شب و توی بیمارستان بمونه و من بوسیدم و بغلش کردم و همراه اونا به خونه رفتم. تا صبح توی بغل دوستم گریه کردم. من فقط میخواستم کنار اهورا زندگی کنم. آروم و معمولی. خواسته زیادی نبود. نمیفهمیدم چرا این اتفاق برام میافتاد. صبح با مادر الهام بیمارستان رفتیم. اونقدر اهورا سر و صدا کرد و اعتراض کرد که بالاخره ترخیصش کردن. لباسایی که براش خریده بودم بی نهایت بهش می اومد. مادر الهام ما رو در خونمون پیاده کرد. ما هم تشکر کردیم و گفتیم که امشب قرضمون رو پس میدیم. دستام یخ زده بود. از ترس روبرویی با مادر شوهرم قلبم تون تون میزد. اهورا دست سردم رو گرفت و گفت عزیزم رنگت پریده. آروم باش. همه چیزو به من بسپر. کلین انداخت و در رو باز کرد. عزیز خانوم توی حیاط نشسته بود و پشتش به ما بود.
تا صدای در رو شنید گفت: هان اهورا خان، زن بی حیا و بی شرفت رو پیدا کردی؟ بعید میدونم. مرغ از قفس پرید. سرم رو پایین انداخته بودم و هیچ چیزی نمی گفتم. صدای فریاد اهورا سکوت و شکست که گفت: عزیز، انگار نمیفهمی چی میگی. داری در مورد زن من حرف میزنی؟ عزیز خانم برگشت و با دیدن من جا خورد. توجهش به دست اهورا که به گردنش آویزون بود جلب شد. جیغی کشید و گفت: وای خدا، خاک بر سرم، چه بلایی سرت اومده مادر؟ نگاه پر از کینه و نفرتش رو به من دوخت و گفت: به خاطر تو شده، آره؟ تقصیر تو بوده، درسته؟ حتما جاهای بد رفتی، اهورا هم مجبور شده برای اینکه بیارته دعوا کنه. بعدش هم همینطور که داد و بیداد میکرد به سمتم حمله کرد و گفت: یه تارمو تو سرت نمیذارم، دختره بی پدر و مادر. اهورا با دست آزادش جلوی مادرش رو گرفت و فریاد کشید: بس کن، به خدا دیوونه میشم، یه کاری میکنم هم من هم شما پشیمون بشین. چطور جرأت میکنید جلوی من به زنم این حرفا رو بزنید؟ عزیز خانم شروع کرد به گریه و شیون کردن و خودش رو به زمین و زمان کوبیدن. اهورا روی زمین زانو زد و صورت مادرش رو به سمت خودش برگردوند و گفت: عزیز، آروم باش. مرگ من تو رو به روح دایی، آروم باش. آخه گوش بده ببین من چی میگم. بعد از دقایقی عزیز خانم آرومتر شده بود. من چیکم در نمی اومد. فقط گوشه‌ای مچاله شده بودم و سرمو پایین انداخته بودم. اهورا گفت: عزیز، ثریا پیش من اومده بود، درسته. اما این اتفاق ربطی به ثریا نداره. دوست توی مغازه اومده بود و ما با هم درگیر شدیم. منم چاقو خوردم. همین. مادر شوهرم اصرار میکرد جای زخم اهورا رو ببینه. پافشاری کرد که اهورا پیراهنش رو باز کرد. که با دیدنش زد توی سر خودش و گفت: این که نزدیک قلبته. وای ننه. وای اهورا. چرا اینجور به سرت اومد؟ اهورا بی توجه به زجه های مادرش روی زمین نشست. رنگش پریده بود و با شرمندگی به من نگاه میکرد. برای اینکه از جو پیش اومده خودم رو خلاص کنم رفتم توی اتاقمون و برای اهورا لباس راحتی و رخت خواب آماده کردم. صدای صحبت کردنشون رو میشنیدم. اهورا گفت: عزیز، تو اصلا سراغ من اومدی؟ حتی دم مغازه اومدی؟ عزیز خانوم جا خورد و گفت: من فکر کردم تو رفتی دنبال این دختره بگردی. آخه بیخبر از من رفت. اهورا گفت: پس همچینم نگران نبودی، وگرنه همه جا رو زیر و رو می کردی، نه؟ عزیز خانوم حق به جانب گفت: مگه یادت نیست یه بار وقتی با افسانه دعوا کردین یه هفته خونه نیومدی؟ گفتم شاید اینم مثل همون باشه. اهورا گفت: معلوم نیست چی به ثریا گفتی که بدون اینکه به تو بگه از خونه بیرون اومده. عزیز خانومم گفت: هان، حتما من دیو دو سرم و زنت فرشته، نه؟ که اهورا گفت: نه عزیز، ولی اگه با هم نمی سازید باید خونه ها رو جدا کنیم. خودت میدونی من به خاطر تو با افسانه ازدواج کردم. چقدرم عذاب کشیدم. آخرشم آبروی منو برد و رفت. اجازه بده آروم زندگی کنم. از وقتی ثریا اومده تازه حس میکنم منم آدمم و یه نفس راحت میکشم. تو رو به هر کی میپرستی توی زندگی من آتیش ننداز عزیز. التماست میکنم. اما عزیز خانوم با شیون و گریه از اتاق بیرون رفت و حرصش رو روی ظرف و ظروف مطبخ خالی کرد. به اهورا کمک کردم و توی رخت خواب آوردمش. گفتم: اهورا برم برات خوردنی چیزی بیارم. دستمو گرفت و به سمت خودش کشوند و گفت: هیچی نمیخوام. فقط بیا پیشم بخواب. خیلی خستم. حتی توان نفس کشیدن ندارم ثریا. کنارش دراز کشیدم. برعکس همیشه که اهورا نوازشم میکرد تا خوابم میبرد، این بار من دستمو بین موهاش انداختم و نوازشش کردم. خیلی سریع هر دو خوابمون برد. از صدای باز شدن در اتاق بیدار شدم. مستانه با چشمای پر از اشکش بین چارچوب در ایستاده بود و به من و اهورا خیره شده بود. سری خودشو توی بغلم انداخت و گریه کرد. توی آغوشم فشردمش و گفتم:
الهی بمیرم برات، گریه نکن مستانه جون. اما گریه میکرد و میگفت ثریا جون دیگه منو تنها نذارین، خیلی ترسیدم. اهورا بیدار شد و به سختی سر جاش نشست. مستانه رو دوتایی در آغوش گرفته بودیم و آرومش میکردیم. اهورا دخترمون رو نوازش میکرد و میگفت من و ثریا هیچ وقت تنهات نمیذاریم بابا جان. مستانه اشکاشو پاک کرد و عمیق تو چشای من خیره شد و گفت ثریا مامان منه، درسته بابا، ولم نمیکنه. از این همه احساس قشنگش اشکم سرازیر شد. بوسیدمش و گفتم آره عزیزم، من مامان تو هم. بعد از اینکه مستانه آروم شد رفتیم بیرون. سفره رو پهن کردیم و عزیز خانم برای نهار یک کمی پلوی خالی توی سفره گذاشت. اهورا کمی با تعجب به سفره نگاه کرد و گفت عزیز خانم نهار همینه؟ عزیز با حرص گفت نه، 2 بره هم توی مطبخ بریون کردم که الان میرم میارم. اهورا با خنده گفت بره نخواستیم، حداقل 2 تخم مرغ روش میزدی. عزیز خانم گفت من پیرزن دستنها وقتی چند روز نرفتم خرید از کجا تخم مرغ بیارم؟ اهورا کمی صداشو پایین آورد و گفت عزیز خانم همیشه پول توی خونه هست، خودت هم جاشو خوب بلدی. صبح همون روزم من خرجی رو روی تاقچه گذاشتم و رفتم. حداقل تا سر کوچه میرفتی برای خودت و این بچه یکم خرید میکردی. شاید من مردم، تو میخوای همینجوری تو خونه بشینی؟ که عزیز گفت خب حالا شکر خدا که خودت اومدی، برو خرید کن. اونقدی به هم فشار اومده بود که نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و گفتم اهورا رنگ به صورتش نداره، باید فعلا توی بیمارستان میمون. خودش اصرار کرد که به خونه بیاد، بعد چطور خرید کنه؟ عزیز خانم در کمال خونسردی گفت خب تو برو. گفتم اتفاقا توی فکرش هستم، اما گفتم بعد نهار برم. اهورا مخالفت کرد اما قبول نکردم. به مستانه گفتم حاضر شه تا با هم بریم. عزیز خانم پوزخندی زد و گفت خوبه والا، دسته درست کردن با هم، گروه شدن. اهورا از حرص دندوناشو روی هم فشار میداد. نهار نخورده گفت کمکم میکنی بلند شم ثریا؟ به سختی از جا بلند شد و رفت توی رخت خوابش. زیر لب غرغر میکرد و میگفت خاک بر سر من، دختر سختی نکشیده مردمو به چه وضعی انداختم. نمیدونم چطور از این شرمندگی تو در بیام ثریا. آروم رفتم تو اتاق و بوسیدمش و گفتم عزیزم میخوام یه سر به خونه پدرم بزنم. نگاه نگرانش رو توی صورتم دوخت و گفت نرو، من اینجا دل میزنم تا تو برگردی، نگرانتم. لپش رو بوسیدم و آماده شدم و دست مستانه رو گرفتم و رفتم. اهورا به هم پول داد تا برای خونه خرید کنم. نزدیک خونه پدرم دل تو دلم نبود. شاید 6 ماه بیشتر بود که پا به این کوچه نذاشته بودم. دست مستانه توی دستام بود. زنگ زدم و مادرم در رو باز کرد. با دیدن من تعجب کرد و با دیدن مستانه اخماش تو هم رفت و سلام کردم و گفت علیک سلام، کارت چیه؟ گفتم با شما حرف دارم. بابا جانم هست که گفت مگه به تو نگفتم اگه رفتی دیگه بر نگرد؟ اینجا چه کار میکنی؟ چه زود مشکلات تو اینجا آوردی؟ با دیدن زن همسایه که کنجکاوانه نگاهمون میکرد مادرم در رو باز کرد و گفت بیا زود حرفتو بزن و برو، به اندازه کافی این چند وقت آبروریزی داشتیم. به مستانه با تنفر نگاه میکرد. خیلی ناراحت شدم. بغضم گرفته بود. نشست روی مبل و گفت خب بفرما، نکنه اومدی پول قرض بگیری؟ این زن مادر من بود. اما چرا تحقیرم میکرد؟ به زور جلوی اشکامو گرفته بودم که نریزن. پوزخندی زدم و گفتم شوهر من اگه شده بره خیابونا رو جارو بزنه نمیذاره من بیام و دستمو جلوی شما دراز کنم. مردتر از این حرفاست. مادرم خنده‌ای از روی تمسخر کرد و گفت آره، اینقدر مرده که دختر نوجوان مردمو اخفال کنه و به عنوان پرستار ننه و توله خودش ببره. آروم گفتم مادر، نشناخته قضاوت میکنی، خدا ببخشدت. من برای متلک شنیدن و طعنه زدن نیومدم، اومدم آگاهت کنم. که مادرم گفت
اتفاقاً چند روز پیش میخواستم بیام آگاهت کنم، اما پدرت جلومو گرفت. با تعجب گفتم چی شده مگه؟ مادرم با خشم گفت خواهرت که دیشب با شوهرش برای همیشه از ایران رفت، اما تو عروسیش دعوا شد، قیامت شد. متعجب گفتم چرا؟ کی دعوا شد؟ که گفت ما هم میخواستیم از تو بپرسیم. من از همه جا بیخبر با سرگردونی مادرم رو نگاه میکردم و گفتم من چند روز بیمارستان پیش اهورا بودم. شوهرم داشت از دستم میرفت. رنگ مادرم پرید. کنجکاوانه گفت چرا؟ همه چیزو تعریف کردم و حرفامو در مورد میترا هم زدم. مادرم گفت ای دختره پررو، هرچی این میترا و داریوش گفتن بین لاتای اون شب که عروسی اختر رو به هم زدن، شوهرتو هم دیدن، من و پدرت زیر بار نرفتیم. اتفاقاً یکی از همین آدم‌ها هم چاقو خورده بود. من با وحشت گفتم شما فکر میکنی دعواکار ما بوده؟ باورم نمیشه. مادرم فریاد زد که منم باورم نمیشه که تو عروسی خواهرتو به هم زده باشی و حالا قصد کنی زندگی داریوش هم از هم بپاشی. میترا چرا باید آدم اجیر کنه سراغ تو بفرسته؟ میترا یه دختر نوجوونه که هم سن و سال خودته. هرچی باشه از یه خانواده اسم و رستار و ثروتمنده. اصلاً میدونی چیه؟ حالا که فکر میکنم میبینم چاقو خوردن اون روز تو هم کار همین اهورا بوده. میخواسته اینجوری خودشو به ما نزدیک کنه. وای که چقدر احمق بودیم ما. گوشم از شنیدن این حرفا داغ شده بود. نفسم به زور بالا میومد. سیل تهمت‌های مادرم به سمت من و اهورا سرازیر شده بود. چشمای معصوم مستانه رو که با ترس نگامون میکرد وقتی دیدم تمام توانم رو جمع کردم و با بغض گفتم من از میترای کثافت شکایت میکنم. معلوم میشه اینا زیر سر کی بوده. مادرم جیغ کشید و گفت برو شکایت کن. ما هم از شوهرتو شکایت میکنیم. میترا و داریوش هم شاهدن. خودم هم شهادت میدم. زندگی خودتو لت و پار کردی، عروسی اختر رو به هم زدی، آبروی ما رو بردی، دست از سر داریوش و زنش بردار. میخوای منو پدرتو بکشی؟ تحمل حرفاشو نداشتم. در خونه رو کوبیدم و بیرون اومدم. توی راه تمام سعیمو میکردم تا گریه نکنم. واسه اهورا یکم جیگر و پسته و گوشت و میوه خریدم تا یکم جون به تنش برگرده. مستانه ساکت و با بغض کنارم راه میومد. هر چقدر سعی میکردم خنده رو لباش بیارم فایده‌ای نداشت. رسیدیم خونه. اهورا تو جاش نشسته بود و با دیدن ما نفس راحتی کشید و گفت خوبید ثریا جان؟ اتفاقی که نیفتاد. گفتم نه عزیزم، نگران نباش. من یکم جیگر خریدم برم برات کبابش کنم تا خراب نشده. عزیز خانم رفته بود خونه همسایه. مشغول سیخ کشیدن و درست کردن زغال بودم که صدای گریه مستانه از داخل اتاق توجهم رو جلب کرد. از پنجره اتاقم کمی نگاه کردم. از پشت پرده توری دیدم که مستانه سرش رو روی شونه اهورا گذاشته و گریه میکنه. وقتی اهورا اصرار کرد که بگه چی شده، هرچی تو خونه مادرم شنیده بود و براش بازگو کرد. داشتم از خجالت آب می شدم. سری دستم و شستم و توی اتاق رفتم. اهورا داشت به مستانه می گفت نترس دخترم، هیچ اتفاقی برای من نمیفته. من که کاری نکردم که کسی بخواد ازم شکایت کنه. اهورا با دیدن من گفت ثریا جانم، عزیزم، من که گفتم نرو. حالا خوب شد. ببین رنگ خودت چقدر پریده. فکر میکنی من از رنگ و روی تو نفهمیدم که اتفاقی افتاده؟ سرمو پایین انداختم و گفتم منم شکایت میکنم. هیچ چیزو نمیتونن ثابت کنن. نمیتونن به تو تهمت بزنن. چون اون ساعت تو زیر تیغ جراحی بودی و منم پشت در اتاق عمل مثل دیوونه ها خودمو به در و دیوار میزدم. کاری نداره. خرجش یه سوال و جواب از بیمارستانه. اهورا گفت بس کن ثریا. هرچی باشه اونا خانواده تو هن. حالا که اینقدر مادر ناراحت شده که اینطور حرفایی بزنه ما شکایت نمی کنیم. دوست ندارم با خانواده تو درگیر بشم. دلم نمیخواد بیشتر از این ناراحت بشیم. اهورا رو به مستانه کرد و ازش خواست که جلوی عزیز خانم هیچی نگه. مستانه که رفت در اتاقو بستم و گفتم اهورا من کوتاه نمیام، شکایت میکنم. اما اون گفت
عزیزم، خواهش میکنم این مسئله رو کش نده. مادر تو همینجوری هم از من متنفره. نذار این تنفر بیشتر بشه. از حرفاش مشخصه خودشم فهمیده اصل جریان چی بوده. فقط تو رو تهدید کرده که مسئله بزرگتر از این نشه و آبروریزی بدتری به بار نیاد. خدای ما هم بزرگه. مطمئن باش به زودی دست این زن رو میشه. اما خواهش میکنم دیگه حرفی از این ماجرا نزن. مستانه بدجوری ترسیده. همه چیزو به خدا بسپر. قبول کردم. راست میگفت اهورا. اگه توی کشمکش با مادرم میافتادم ممکن بود برای دفاع از زندگی داریوش حرفایی بزنه یا کارایی کنه که عقلمو از دست بدم. در خونه رو زدن. به خیال اینکه عزیز خانم اومده در رو باز کردم. اما با دیدن پدرم پشت در دل توی سینم فرو ریخت. اولش ترسیدم و گفتم شاید به خاطر حرفای مادرم اومده. اما وقتی منو در آغوش گرفت آروم شدم. پدرم زیر گوشم گفت چرا چند روزه مدرسه نرفتی؟ نگرانت شدم دخترم. مدیر مدرسه از دوستای پدرم بود و بهش خبر داده بود که من چند روزه نرفتم. پدرم گفت خیلی نگرانت شدم دخترم. اشک چشمم را افتاد و گفتم بابا جان. اهورا نذاش حرف بزنم و گفت میدونم. مادرت گفت که امروز به خونه اومده بودی. مادر شوهرت خونه است بابا. گفتم نه نیست. گفت پس یه چایی به من نمیدی؟ اصلا حواسم نبود. سر پا دم در نگهش داشتم. ذوق زده به داخل دعوتش کردم. اهورا که صدای یه مرد شنیده بود داشت از در اتاق بیرون میومد. با دیدن پدرم نگاه متعجبی به من کرد و شروع کرد به خوشامدگویی و معذرت‌خواهی از اینکه لباس مناسبی تنش نبود. پدرم آروم روی شونه اهورا زد و گفت عیبی نداره پهلوون. انشالله تنت سلامت باشه. بشین و بگو چی شده. تعریف کن ببینم چه خبر بوده آقا اهورا. اهورا همه چیزو برای پدرم گفت. پدرم کمی فکر کرد و گفت من خودم شخصا این مسئله رو پیگیری میکنم. اما به جهت اینکه پای عروس ما وسطه، به گفته ثریا البته و اینو هم بگم، من به حرف دخترم اطمینان کامل دارم. اومدم هم برای ایادت هم برای اینکه از شما خواهش کنم اگه براتون مقدوره شکایت نکنید تا من خودم ببینم چه کار باید کرد. اهورا سرشو پایین انداخت و با آرامش گفت من به احترام شما و همسرتون قصد شکایت نداشتم. به ثریا هم اینو گفتم. ازش خواسته بودم ازتون شکایت نکنه. پدرم که خیالش راحت شده بود کمی با مستانه و من گپ و گفت کرد و گفت حالا شما دوتا دخترا بیاد یکم به من پیرمرد کمک کنید. اهورا با خنده گفت شکست نفسی میفرمایید. چقدر این رابطه اهورا و پدرمو دوست داشتم. کاش میشد همیشه این دوتا با هم گپ بزنن و من غرق در لذت بشم. حیف که مادرم نمیذاشت. پدرم چند تا پاکت میوه و گوشت و آجیل و مرغ و جیگر خریده بود که به کمک من و مستانه اونا رو از صندوق عقب ماشین آوردیم داخل. با دیدن جیگرها گفتم ای وای من خودم خریده بودم. داشتم به سیخ میکشیدم. یادم رفته بود بابا جان. چرا شما زحمت کشیدید؟ راضی به زحمتتون نبودیم. پدرم بعد از آوردن اینا توی خونه منو بوسید و ازمون خداحافظی کرد و رفت. هنوز چند دقیقه نگذشته بود که عزیز خانم اومد و گفت ثریا این همه ولخرجی لازم بود؟ گفتم بیشترشو بابا جانم خریده. با تعجب گفت خیالاتی شدی؟ بابا جانت نگاه به صورت تو میکنه که حالا بیاد و برات این همه خوراکی به خره بیاره؟ مگه این پسر چقدر کار میکنه که تو تار و مارش میکنی؟ مستانه اومد وسط و گفت عزیز راست میگه. همین الان باباش رفت. ببین برا منم آب نبات خریده. عزیز خانم داخل پاکت ها رو نگاه کرد و گفت جیگرها رو سیخ بکش بخوریم. گذاشتی واسه چی؟ که به همه نمایش بدی آقا آورده؟ بعدم پشتش رو کرد و رفت داخل. حدود 10 روزی گذشت تا اهورا سر پا بشه. من دیگه به مدرسه میرفتم. اما میترا رو نمیدیدم. انگاری دیگه به مدرسه نمی اومد. از اینکه مجبور نبودم با این دختر لعنتی رو در رو بشم خیلی خوشحال بودم. عزیز خانم حالی به حالی بود.
گاهی کاری به کارم نداشت و گاهی انگار میخواست بالشی رو روی صورتم بذاره و کارم رو تموم کنه. اهورا نازش رو میکشید و شب به شب که به خونه برمیگشت با اینکه خودش خسته و کوفته بود پاهای اونو ماساژ میداد و قربون صدقش میرفت. یه روز ظهر مستانه با ذوق و شوق از توی حیاط اومد داخل و گفت آخ جون، مدرسه که تموم بشه تابستون که بیاد من میتونم به ثریا جون بگم مامان ثریا. خندیدم و سرش رو بوسیدم. اما عزیز خانم به قدری عصبانی شد که انگاری از چشماش خون میچکید و گفت تو غلط کردی، مگه خودت مادر نداری؟ مستانه گفت من که حتی مادرمو ندیدم. وقتی ثریا همه کارامو میکنه، موهامو شونه میزنه، لباسمو مرتب میکنه، به هم درس میده، بوسم میکنه، خب مامانمه دیگه، مگه نه ثریا جون؟ هنوز من جوابی نداده بودم که عزیز خانم پرید و با حرص بروس موی چوبی و سنگین رو برداشت و با فریاد گفت تو غلط میکنی که بلبل زبونی میکنی و جواب منو میدی، پدر سوخته. چنان با شونه توی سر بچه کوبید که مستانه جیغی از ته دل کشید. با دیدن خونی که از لای موهای بچه بیرون میومد توی سر خودم زدم و گفتم چه کار کردید؟ دیوونه شدید، سر بچه رو شکوندید. مستانه حقیق کنان با رنگ پریده دستش رو روی سرش گذاشت و به دست خونی که نگاه کرد به من گفت خون میاد مامان، خون میاد. گفتم الهی بمیرم. نترس مستانه جون، هیچی نیست. عزیز خانم یکی از پشت توی کمر مستانه زد و گفت بازم میگه مامان، بازم میگه مامان. این خودش دماغشو نمیتونه بکشه بالا. چجوری مامانتو شده هان؟ داشتم دیوونه میشدم و گفتم خجالت بکشید. مثلا شما مادر بزرگ این بچه هستید، چرا این کارو میکنید؟ حالا بگه مامان چی از شما کم میشه؟ که با عصبانیت گفت بشین سر جاتو، برای من لفظ قلم حرف نزن، دختره بیچشم رو. این بچه رو الکی به خودت وابسته نکن. فقط صبر کن افسانه برگرده، ببین اهورا چجوری تو رو از این خونه بیرون میندازه. تحمل حرفاشو نداشتم. روی سر مستانه دستمال گذاشته بودم. لای موهاش رو باز کردم. خیلی زیاد نبود، اما سرش سخت شده بود و پوستش بلند شده بود. بچه ترسیده بود و خودش رو به من فشار میداد. عزیز خانم دست مستانه رو گرفت و کشید و گفت بیا بریم ببینم. انگاری حرف حساب سرت نمیشه، باید آدم بشی. من واقعا مات به رفتارش نگاه میکردم. تا به حال تو زندگیم چنین رفتاری رو ندیده بودم. پاهم توان حرکت نداشت. هنوزم دوست نداشتم باور کنم که مرز احترام بین من و مادر شوهرم شکسته شده. هنوزم دوست داشتم بهش احترام بذارم. اما انگار خودش اینو نمیخواست. به خودم اومدم و پشت سرشون دویدم. بچه رو توی زیر زمین انداخت و در رو قفل کرد. گفتم چی کار میکنید؟ از سرش داره خون میاد. جای دلجویی اینجا میندازیدش. که گفت به من کار یاد نده. همین اهورا که داری خودتو براش میکشی رو من تربیت کردم. گفتم اتفاقا در عجبم با این اخلاق شما، چطور اهورا اینقدر با شخصیت شده؟ مستانه گریه میکرد و میگفت عزیز جون ببخشید، من میترسم، تو رو به خدا منو بیرون بیارید. گفتم قلب بچه میگیره، بیاریدش بیرون، کلیدو بدید به من. که گفت ببین تو حرفات منو جمع میبندی، مثلا خیلی با ادبی. دهنش رو کج کرد و ادای منو در آورد و گفت بیاد بیرون. به تو چه دخلی داره؟ بچه خودمه، از وقتی دنیا اومده زیر دست خودم بوده، این باید ادب بشه، تو دخالت نکن. خواستم کلید رو به زور از دستش بگیرم که هلم داد. نه، من حریف این زن نبودم. گفتم الان میرم به اهورا خبر میدم. مگه اینجا شکنجهگاهه؟ سر بچه رو میشکونی و زندانیش میکنی؟ با کمال وقاحت گفت برو هر غلطی دوست داری بکن. خود اهورا هم بیاد حرف مفت بزنه من تو دهنش میکوبم. دستش رو به نشانه کوبیدن توی دهن تکون داد. پا از خونه که بیرون گذاشتم اشکم سرازیر شد. داخل مغازه اهورا چند تا مشتری بود. اشکامو پاک کردم و منتظر موندم. دم همون مغازه میوه فروشی، همون جایی که اولین بار هم دیگر رو دیدیم. حرف مادر شوهرم توی گوشم زنگ میخورد. اگه افسانه برگرده اهورا بیرونت میکنه.
این جمله یه جورایی تا عمق وجودم رو سوزونده بود. وقتی مغازه خلوت شد رفتم داخل. با اخم گفتم سلام اهورا. با تعجب گفت سلام خانومم، خوبی؟ چیزی شده؟ ای وای، گریه کردی؟ گفتم آره. مغازه رو ببند، بیا بریم. با نگرانی پرسید چی شده ثریا جان؟ اتفاقی افتاده؟ مستانه طوری شده؟ عزیز؟ گفتم بله. عزیز با بروز کوبی توی سر بچه، سرشو شکون که چرا به من گفته مامان. رنگ اهورا پرید و گفت چی؟ گفتم همون که شنیدی. حالا هم بچه رو توی زیرزمین انداخته و درم قفله. منو هم هل داد، نذاش برم کمکش. اهورا با عجله قفل در مغازه رو زد و گفت خدایا به فریاد من برس. چرا این زن همچین میکنه آخه؟ قصد جون و روح و روان منو کرده. خدایا به تو پناه میبرم. اهورا تون تون را میرفت و منم دنبالش. تا ما داخل شدیم پرید و به اهورا گفت این زنت زده توی سر بچه رو شکونده و من که گفتم چرا هلم داد. گفت میرم به اهورا میگم. اهورا عاشق منه، حرف تو مستانه رو باور نمیکنه. 2 چشمای اهورا کم مونده بود از حدقه بیرون بزنه. با عصبانیت گفت عزیز خانم، خجالت بکشید. این حرفا چیه میزنید؟ عزیز گفت آخ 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 آخ، مخت رو خورد و آوردت هان. من که چشم و ابرو ندارم اشوه بیام که بتونم گولت بزنم. حداقل از دخترت بپرس تا واقعیت رو بدونی. اهورا پیش مستانه نشست و گفت بابا جان بذار ببینم سرت چی شده. ای وای، بلند شو ببرمت مریض خونه. بابا جان کی زد توی سرت؟ به من راستشو بگو، نترس. مستانه با 2 چشم پر از اشکش به من و عزیز خانم نگاه کرد. چشماشو روی هم فشار داد و لبای لرزونش رو باز کرد و گفت ثریا جون. من تعجب کردم و گفتم مستانه. احساس می‌کردم کسی به هم سیلی زده. مزه تلخی وحشتناکی توی دهنم پخش شد. اهورا اخماشو تو هم کرد و گفت بهت گفتم نترس بابا، راستشو بگو. من از دروغ خوشم نمیاد. بگو این کارو کی با تو کرده؟ عزیز خانوم پرید وسط حرف اهورا و گفت آره، حرف بذار تو دهنش. که به دروغ بگه عزیز کرده. خاک بر سر من که دستم نمک نداره. شیر بهت دادم، بزرگت کردم، اما خجالت نمی کشی. بازیچه دست یه الف بچه شدی و با من این کارا رو میکنی. اهورا هیچ توجهی به این سر و صداها نمی کرد. 2 دستش رو گذاشت رو صورت مستانه و گفت بابا جون، کی این کارو با تو کرد؟ قول میدم اجازه نمیدم هیچ اتفاقی برات بیفته. به بابا اعتماد کن. مستانه با حقیق گفت بابا قول میدی؟ اهورا سر بچه رو روی سینه خودش گذاشت و گفت قول میدم، به جان خودم قسم، اصلا نمیذارم هیچ کس به تو آسیبی برسونه. فقط راستشو به من بگو. من از اضطراب تمام ناخنای دستمو میجویدم. نمیدونستم اگه مستانه دوباره اسم منو بیاره چه واکنشی باید داشته باشم. از ته قلبم از مستانه دلگیر شدم و دلم شکسته بود. نمیفهمیدم چرا اینجوری میگه، چرا این کارو میکنه. یعنی اینقدر از عزیز میترسه؟ مستانه گفت بابا، عزیز زد تو سرم، بعدم انداختم توی انباری. بعدم که ثریا جون اومد دنبال شما به هم گفت به شرطی بیرونت میارم که بگی ثریا زده تو سرت، وگرنه بعدن که با هم تنها شدیم گوشت تن تو میکنم. اهورا وا رفت. من نفس راحتی کشیدم. 1000 تا حرف توی دلم بود که بار عزیز خانوم کنم، اما دهنم باز نمیشد. اهورا به من گفت ثریا جان، بچه رو بردار و برو توی حیاط. دست مستانه رو گرفتم و بردمش. داشتم صورتش رو میشستم که صدای خشمگین اهورا رو شنیدم که میگفت به بچه من دروغ گفتن یاد میدی؟ بچه بی مادر رو کتک میزنی، تهدیدش میکنی،
دست رو زن من بلند میکنی. تا چشم منو دور میبینی این دوتا رو مظلوم گیر میاری. تو کی هستی عزیز؟ چطور دلت میاد؟ اینا نوه و عروس تو هن. چرا اینقدر آتیش به جون من میزنی؟ الان من با تو چی کار کنم عزیز؟ عزیز خانم شروع کرد به جیغ کشیدن و گفت این دختره دروغ میگه. تو حرف یه وجب بچه رو باور میکنی اما حرف مادرتو باور نمیکنی. حرومت باشه شیری که بهت دادم. به خاطر اینکه شبا با این دختره توی اتاق لاس بزنی منو سکه یه پول میکنی؟ شهوتت رو به احترام مادرت ترجیح میدی؟ این دختره پشت این در برای تو ناز و عشوه میاد. هوش از سرت برده. میدونی چرا؟ چون قبل تو با 100 نفر بوده و راهشو بلده. اهورا فریاد کشید و گفت خجالت بکش مادر. دیگه داری از حد میگذرونی. منو دیوونه نکن. به خدا کار دست خودم و خودت میدم. عزیز گفت مگه دروغ میگم؟ دختر بچه کجا این اداها رو بلده؟ مگه این چند سالشه؟ دختر اگه چشم و گوش بسته باشه که با صدای وحشتناک خورد شدن شیشه در ورودی اتاق من و مستانه و عزیز خانم از ترس جیغی کشیدیم. سری توی اتاق رفتم. عزیز با وحشت به اهورا نگاه میکرد. دست اهورا پر از خون بود. فریاد کشید و گفت بهت گفته بودم درباره عفت زن من حرف نزن. میفهمی یا نمیفهمی؟ عزیز با وحشت گفت من که چیزی نگفتم ننه. صورت سرخ و رگای پیشونی و گردن بیرون زده اهورا نشون دهنده حال خرابش بود. اهورا ادامه داد و گفت منو دیوونه کردی. دیگه چی میخواستی بگی؟ بچه رو میبرم بیمارستان. برگشتم اینجا نباشی. هر جا میری برو. فقط برو. اهورا توی حیاط اومد و من و مستانه هم دنبالش. عزیز خانم انگاری باورش نمیشد چی شنیده. پارچه‌ای دور دست اهورا بستم و با هم به بیمارستان رفتیم. اهورا توی چشمای من نگاه نمیکرد. داشتن خاکستر رو از روی زخم مستانه پاک میکردن که گفتم اهورا جان خودتم دستتو نشون بده. سرش همچنان پایین بود و گفت لازم نیست. گفتم میسوزه. جواب داد نه به اندازه‌ای که قلبم میسوزه. دستمو زیر چونه خوشتراشش گذاشتم و سرشو بالا آوردم و گفتم چرا به من نگاه نمی کنی؟ آروم گفت رو ندارم. منو ببخش ثریا جانم. نمیدونم چی باید بگم. باید زودتر از اینا تو رو از اون خونه می بردم و خونه رو جابجا می کردم. باید زودتر از عزیز جدا می شدیم. شده شبانه روز کار کنم یا عزیز رو میفرستم بره یا برای خودمون یه جای جدیدی میگیرم. آروم گفتم اهورا جانم برای من همین که منتظر باشم تا تو برگردی شیرینه. این که تو از در تو میای برای من شیرینه. این که با تمام خستگی نازمو میکشی شیرینه. این که شبا قلبت زیر گوشم میکوبه شیرینه. اینقدر شیرینه که این تلخی ها زود گذر و موقته. بغلم کرد. محکم منو به خودش فشار میداد و گفت من چه کار کردم که خدا تو رو بهم داد؟ تو پاداش کدوم کار منی؟ مستانه از اتاق بیرون اومد. سرش رو بسته بودن. دلم برای این بچه کباب بود. وسط ما افتاده بود و بیگناه عذاب میکشید. درد بی مادری کم بود که این بلاها هم سرش می اومد. به اصرار من اهورا دستش را نشون داد. شکر خدا شیشه‌ای توی دستش نبود. 2-3 تایی بخیه خورد و باند پیچی کردن و برگشتیم. عزیز خانم بخشه بسته بود و دم در نشسته بود. اهورا گفت عزیز چرا اینجا نشستی؟ انگاری منتظر این جمله بود. با داد و بیداد فریاد کشید و گفت کجا بشینم پس؟ کوچه رو که اجاره نکردی. زمین خداست. دوست دارم همینجا بشینم. اهورا گفت عزیز صدا تو بیار پایین. انگاری اصلا پشیمون نیستی. که عزیز گفت از چی پشیمون باشم؟ از گفتن حقیقت. بعدم 2 تا کوبی توی دهن خودشو گفت چیه؟ میخوای خفه بشم؟ آره بیا دستت رو روی گلوی مادرت بذار و بکشش. بیا. اهورا گفت عزیز بس کن. پاشو برو داخل. اونجا حرف میزنی. چرا آبروریزی میکنی؟ همسایه ها کم کم بیرون می اومدن. اهورا گفت
عزیز، میخوای منو بکشی راحت چی؟ چی کار داری میکنی؟ من از دست تو آخر سکته میکنم. پاشو برو توی خونه. پاشو. عزیز خانوم بلندتر از قبل فریاد زد. مگه نگفتی از اینجا برم؟ رفتم دیگه. آی همسایه ها، این پسر رو میبینید؟ با این یال و کوپال و با این قد و قواره من بزرگش کردم. حالا منو بیرون کرده. بیایید ببینید و درس عبرت بگیرید. اهورا به من گفت شما بیایید بری توی خونه. مادر شوهرم 2 تا رو سینه های خودش کوبید و گفت بهش شیر دادم اما حالا اینطور جلوم قدلم کرده. داشتم از جلوش رد می شدم. یه دفعه دستش رو روی سینم گذاشت و محکم اونو فشار داد. از درد و ترس جیغ کوتاهی کشیدم. عزیز خانم فریاد زد. میبینید؟ به خاطر اینا منو فروخت.